أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه نستغفره ونتوكل عليه. والحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير، سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين بالقاسم مصطفى محمد. صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين، ولا سيما على الثاني شر الحجة المنتظر بقية الله روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من الآن إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. صلوات. پروردگار عالم را شکرگزار شسته که ما شما را یک دفعه باز این سعادت را عطا کرد که باید مجلس فضائل معارف و مصائب اهل بیت علیهم السلام شرکت کده، وجود و قلب خورا نورانی کنی. موضوع گفتگوی از ما ازدواج و اصولهای یک کامیاب ازدواجی زندگی بوده که امشاو اشتمنا سیشنی از ما و اشتمنا مجلسی از ما است که از بابت عرایض خدمت شما پیش کرده رایی است. بهرحال یک کلان حصه از گفتگو درباره فرق‌هایی بود که بین زن و مرد وجود داره. دیگه کم بیش باز امی نکته ها را بیان کرده و مای طرفی اصول ها که چی کارها را آل که اصول ها را خبر شده در مطابق از فرق ها چی کارها را انسان باید مد نظر بگیره، چی کارها را و چی اصول ها را مد نظر گرفته ازدواجی زندگی خورا پیش ببره، چی کارها را و چی اعمال را باید رعایت کنه که انسان بتونه خوشگوار ازدواجی زندگی داشته باشه. خب دیروز ما یک از نکته هایی که اشاره کردی ای بود که مرد به حال نیاز به تنهایی داره. مرد خاصیت و خصوصیت چی رنگ است که پریشری که بله مرد وارد مشنا، فکرها و افکار مرد وقتی بله زندگی از مایه وارد مشنا، مسائل مایه دیگه در ذریعه سوچ کدو ای کوشش من رای حل برای از مسائل پیدا کنه و ای سوچ کدو از دیگه طریقه سوچ کدو زن ما گفتی فرق داره. زن معمولا در توی گبزدو که است سوچ منه، اما مرد معمولا کوشش منه در گوشه تنهایی شیشته فکر کنه. دیگه زنها از این بابت زیاد باید رعایت کنه که چون بعض وقت شنیده مشنه، بعض وقت دیده مشنه کمی که مرد بیچاره خدا پای خمنی خانه میله، گفتم باوجود تمام ازو مسائل، باوجود تمام ازو فشارها که بلی ازو وارد مشنه، تمامی او چیزها را مد نظر اشته که مایا مرد زن که است یک سلسله شکایت ها را بدون وقفه و بدون تاخیر میره شروع منه و خبر دارین دیگه. ماشاءالله یک دفعه زنا که یک دفعه مو استراتژی گفتگو را کدک دیگه ختم شده شی، حداقل 2 سکنده طول میکشه تا کم از کم گفتگوی از اینا منی 2 سکنده ختم میشه. دیگه سلسله شکایت ها شروع نکنه که
یه اولادها رو تو ده غم شنیسته، یه اولادها خلاصه من کلاسا فیل شده، نانه تو انت کده، خوار تو انت کده، رشته دارا انت کده، همسایه انت کده، ما ایکی فلانی انت کده. یک سلسله نا ختم شدنی والا سلسله را زنها باید آغاز نکنه. یک از مهارت هایی که من ازدواجی بسیار بسیار ضروری است که پیش البته ما کم در دیتیل درباره زی گفتگو منی، او مهارتی گفتگو کدو است که زن و مرد باید صلاحیت و اسکیل را پیدا کنه من زندگی خو که بتونه مسائل را کدی گفتگو حل کنه. کدی یک سلسله سرزنش ها، کدی یک سلسله نکته بازی ها، کدی یک سلسله آواز تاوبال کدو، د سلسله قار دای رنگا مسائل حل نموشنه. این یقین داشته باشین که د ذریعه پڑه زندگی سرتر مشنه بهتر نموشنه. بعضی آدم دیده مسائل را کوشش منه چطور حل کنه، مسائل کوشش منه کد آوازی بال حل کنه، مسائل کوشش منه کدی پڑه حل کنه، مسائل کوشش منه چطور خواو بیده سری مسائل را رنگ خواو بیده که زن باید چوب کنه گب نزنه. یا بعض زنها الٹی شی، زن این رنگ برخوردونه که مرد بگه یار ما سرندر شدم هنزاب شدم دیگه تو صحیح مگی مرد تیره، این رنگ مسائل حل نموشنه. این زندگی را سرد مونه بهتر نمونه. لہذا چیکار کنه باید زن و مرد همی سکیل گبزدور یاد بگیره که متاسفانه چقدر جای افسوس است که مو ای صلاحیت را و ای سکیل را و ای فن را از ریزگی مادر پدر مور یاد نمیده. شما تو خین من نظام تربیتی از مو اورنگا که اولادای از مو مادر پدر از مو اولادای خور تربیت مونه، شما تو خین امی چپتر گفتگویش نیسته. سلسله چی است معمولا من خانه های از مو اکثر جای میتر دانه دونه ممکنه نباشه اما اکثر جای میتر است. یک سلسله بادشاهت است. مادر پدر چیه؟ بادشاه است و ملکه است. اینا چیه؟ خالی آردر میده، خالی فرمان میده. هیچ چپتر گفتگو و ډایلاګ را من خانه واز نمونه که دولتا د مختلف مسائل زندگی گفتگو کنه، بیشنه کچنا گپ بزنه، بیشنه سلسله ډایلاګ را شروع کنه که بچه ما اینی کار تو بناور انزی وجوهات کی است صحیح نیه. ڈنڈا گرفته یا ڈنڈے خار یا فیزیکل ڈنڈا انزی ڈنڈا ها گرفته د ذریعه زی ڈنڈا ها مو میخوای چیکار کنی؟ ای اولاد را رام تیار کنی. ای امو کاری است که د سابق کا جانورا مشوده، د سابق کا جانورا می کار مشود. ڈنڈا گرفته جانورا مگو تو چیکار کو؟ تو باید خلافی غریزه خو کی است عمل کنی. یک جانور غریزی طور پر چطور است؟ غریزی طور پر ایتر است که بله فرض کو درنده جانوری که گوشت خور است درنده است او حمله مونه، اگر یک جای شکار بینگر نه حمله مونه، اما اینا چیکار مونه؟ ذریعه ڈنڈا اور تابع تیار مونه که وقتی گوشنام بشه حمله نکنه. مو تقریبا نمی کار که دولتای خونی یک سلسله بادشاهت است که دیده من میدان سیاست مو بادشاهت قبول نداره، بایی مگه دیکتاتورشیپ صحیح نی است. بهرحال دیکتاتورشیپ کد بادشاهت فرق داره، لیکن اوورال که یک نفر باشه او ڈنڈا چلاو کنه بغیر از اینکه مردم قانع کنه، بغیر از اینکه مردم را کچی کنوینس کنه، از قصه کنوینسینگ نه بادشاه مگه ما دل ما چونه کار را میخوای ما انجام میدم. مو اینی بادشاهت را تقریبا من خانه های از مو حاکم است نسبت اولاد. خب اولاد را ریزگی یاد نمیدی. ایگو مسئله کی است؟ دیدین اولاد که ایگو غلطی منه مو واقعا بسیار متاسفانه بسیار جایا کد اولادان بسیار ناجایز منی. یک بلوغ از مسائل من زندگی انسان خاطر چی مایا که والدین ناجایز ظلم منه بلی اولادا، ناجایز ظلم منه. یک بچه غلطی کده معمولا خال کم بهتر شده لیکن او تا که باید بهتر باشه واقعا او تا بهتری نیست. معمولا اولاد ریزه را اجازه داده نمیشه که از خود دفاع کنه. بعض امی که زیگو جای خبر شد اولاد غلط کده اسکول فرض کو مایم گیارا اولاد غلطی کده اینی کار کده بابا از اولاد پرسان نمونه بچه ما خال ما از ټیچر تو شنیدم ټیچر تو گفت یعنی کار کده تو خود از خود دفاع کو. دیده منی عدالت قاتل که بلیش قتل ثابت مشنه که یاران این قاتل تمام شواهد و دلایل جج را دزی نتیجه میرسند که یعنی قاتل است ثابت مشنه. وقتی قتل ثابت مشنه جج ده یک آخرنا با مهلت باز مقاتل را میده مگه تو از خود خود دفاع داره از خود دفاع کو. ایگو دلیل ایگو گابا گرداره از خود دفاع کو. یک قاتلی که مسلم شده قتل بازم رو یک موقع دفاع میده که باید چیکار کنه؟ موقف از خود بگه.
گب از خود خو بگه، دلیل از خود خو بگه. اما من نظام تربیتی از ما اینی سیتاپ رمو نداره، اینی سیستم رمو نداره. بچه رو میگی چوب، تو باید جرأت نداشته باشی روی بری مادر پدر گپ بزنی. از ریزگی دان ازور چی میزنی؟ قلف میزنی. تا که زبان نداره د گپ زدو میریشه. بگی بابا، بگی نانا، بگی آو، بگی نان، هی کوشش میکنه که اولاد د گپ زدو وای. وقتی که د گپ زدو اومد از بعد میگی چوب، تو حق نداره گپ بزنی. مکمل تضاد نیه. او که گپ زدو یاد نداره، این مادر پدر کوشش نه زود د گپ وای. وقتی د گپ اومد میگی تو حق نداری از خود دفاع کنی. تو حق نداری از خود بنابر کار برای کار از خود یک دلیل پیش کنی. خب چون راه دلیل را، راه دیالوگ را، راه گفتگو را مو از ریزگی من زندگی یک اولاد میگری بنمونی، نتیجتا چی مشنه؟ وقتی من زندگی پرکتیکال وارد مشنه، وقتی من ازدواج زندگی وارد مشنه، دیگه ای گفتگو یاد نداره. این تمام عمر بلشی دیکتاتورشیپ بوده. این کوشش نه چی تیار شنه؟ من خانه دیکتاتور تیار شنه. امروز معمولا مردا از مو نسبت دزنه معمولا گفتم اولترام پیدا مشنه. لیکن زیادتر میرنگ است که مردا معمولا دیکتاتور است نسبت دزنه. دیکتاتور است. هیچ نسبت دا اینال پیش مایی که باید چی کارها را مردا انجام بده. معمولا نظر زن را در مختلف مسائل زندگی پرسان نمیشنه. هیچ توجه داده نمیشه که زن چی نظر داره. هیچ پرسان هیچ نمیشه که یار این مسئله زندگی است، اینی یک فیصله زندگی است. تو چی میگی خانم؟ تو دزی بابت چی میگی؟ امیرنگا مسائلی مختلف مسائل را هیچ حاضر نیست که یار یک زن در ایگو مسئله در ایگو ایشو نظر خود اظهار کنه، نظر خود بگه. باز میگه چوب تو حق نداری گپ بزنی. خب سراسر ظلم است. بسیار از اوقات من زندگی انسان بدبختی که مایا وجوهات چنین ناست. درست آن بینیمازی از خود عواقب داره، آثار بد داره، روزانه گرفتو خمس ندادو، اینا تمام است. اما اینی چیزا هم است که تو یک اولاد ریزه را حق دفاع نمیدی شره. این حق دفاع ندادو این یک مسئله نیست. این چیکار میشه؟ این پورا زندگی از این متاثر مونه. این از وقت پورا زندگی نمیتونه از خود دفاع کنه. چرا؟ چون این حق دفاعش داده نشده. این در لاشعور از این میشنه که از خود دفاع کدو یک کار قبیح هست. دیده بعض وقت بعضی اولادها دیده میشنه. بعضی اولادها دیده میشنه مثلا دو نفر پردامونه، یک نفر زوره، یک نفر کم زوره. بعضی کمزور خانه مایا ای کبابی خاصلی قصر مگه. ای کبابیش مگه تو چی دیو زده بود مونجی چر نگفتی. ای اور دیو نزده بود، ای کبابر دیو زده بود که اور تا امروز را موقع دفاع کدوش نشته بود که از خود دفاع کنه. و دفاع کدو از خود یاد نداره. او خیال دفاع کدو یک چیز قبیح هست. ابزو خاطر روی بری مردم جرأت نمونه دفاع کنه. خب دفاع کدو یاد نمیده. چیکار مشنه؟ ام چپتر دیالوگ و چپتر گفتگو دیگه من زندگی زیادم بند مشنه. وقتی که چپتر گفتگو بند شد، خب دل ازی درد منه دیگه. کار ناجایز است، ناراحت است، دل ازی درد نه. این چیکار مشنه؟ او خدا تیار مشنه، پور مشنه. این یک مرحله زندگی از خود کدای گو کمزور تر که گیرکت از وادی یقتهار بله اسکی خالی منه، بله از اون نفری کمزور ممکنه زن باشه، ممکنه اولاد باشه، ممکنه یگو کسی دیگه باشه. امی کلان ظالم دیکتاتور را زندگیش کی بوری بیخانی بسیاری از نه چطور بوده؟ بسیاری از نه اوت بوده که از ریزگی عقده‌ای بارم ده بوده. از ریزگی بله از نه ظلم شده بوده. یا فرض ریزگی یتیم شده بوده، یا کبابایش بسیار ظالم بوده، یا مثلا من ماحول بسیار ظالمانه که اونا پرورش شده بوده. ای خدا جمع شده امی که چه قدرت میلاو شد چیکار منه؟ او عقده‌ها را بله رعایا خالی منه، بله مردم خالی منه، بله مردم خالی. لہذا این مسائل از وجه چی پیش میاد که مو راه گفتگو را بسته‌مونی. این واقعا از ریزگی یاد بدی اولاد خورا، از ریزگی یاد بدی. من تربیت اولاد بعضی چیزا مفصل به اسمش نه، یک وقت اگر فرصت بود درباره تربیت اولاد این چیزا را مفصل به اسمونی. بچه خور یاد بدی. بچه وقت کدی گم مسئله پیدا کردی عمده شکایت نکو فوراً پیش مادر پدر خو. کوشش کو کد گفتگو مسئله را کد زو آدم حل کنی. حل درست ریزه نه دو لیول دیالوگ نمیتن، دو لیول گفتگو نمیتن، اما دروازه گفتگو باید من زندگی زیواز باشه. خب بچه تو چری کار را کدی؟ دلیل خور بگی، هدف از خود خور بگی، هدف از تو از کار چی بوده؟ خب این چی کار مشنه؟ ممکنه منچی چونچی بگه، ممکن اصلا نتنه، لیکن دروازه شی واز مشنه. از بعدی جرأت پیدا منه که یار دفاع کدو از خود خو یک حقیقت است که باید ما از خود رو دفاع کن. ناجایز نیلم بله دیده قرآن مگه ناس ظلم کنون بله از تو که بیلو کس بله تو ظلم کنن. لا تظلمون ولا تظلمون. نه ظلم کنین نه کس را بیلین بله شم ظلم کنن.
او در کدام صورت مشنه؟ او از او صورت مشنه که ما از ریزگی یاد داده باشه، ما اولادای ما از ریزگی تحت ظلم مادر پدر کلان مشنه. خب معلوم داره صبح روز از خود قد یک طاقتورتر از خود دفاع نمیتونه، از خود قد یک کمزورتر بلش چی تیار مشنه؟ ظالم تیار مشنه. بس یک ریزه کار مومینگانی که پورا معاشره چی کار منه؟ پورا معاشره دیسترب منه، پورا معاشره دیسترب منه. شما تو که یک ریزه عمل است، اینال در بسیاری از جایا ایرانگانی است، بسیاری از جایا بسیار از اولادای اونایی که واقعا اعتماد داره، اونایی که در احساس کمتری گرفتار نیست، اونا را اگر بوری زندگیش مطالعه کنی مینگرنی اونا را مادر پدرش منی زندگیش چی میداده؟ اهمیت میداده. مثلا شما تو که منی معاشره ازمو نوعا امی ترسته، تعداد زیاد آدم امی ترسته. وقتی فرض کو خطا مشنه، خطا اگر شونه بعضی آدمای دیگه چیکارونه؟ او خطا شد بال شده ماچو منشره، بال شده شیر د بغل خو میگره از مو چی یک خطا شد دو چپلاق دیگه بالترگ از خطا از گیره کبابا و مخره که تو کوری نمینگرنی کټره نمینگرنی ای قص کټره خلاصه زینر ندیدی کدروی خطا پری دو چپلاق دیگه مو د سر خو مخره. خب ای چیکارونه؟ ای د احساسی کمتری گرفتار مونه ای اولاد، ای د احساسی کمتری گرفتار مونه اولاد. لہذا یک ریزه کار توخین چقدر آثار عمیق داره پورا زندگی یک انسان را میتونه متاثر کنه، پورا زندگی. لہذا زنها برال اصل گوی بود شوهر کی مایا بعضی مسائل خب مو گفته که زنها بلش پریشر مرتکو بلش پریشر وارد مشنه، ممکنه بعضی اشر دبرو به عزت کنه، ممکنه گو افسر شي باشه او به عزتیش کنه، ممکنه کاستمرا باشه او بایک چی بد اخلاقی، مختلف فاکتورها مرتکو را تحت فشاری برو قرار میده. اما زنها هم کسته از این امر مستثنا نیه، مرتکو اگر د برو بلش فشارها وارد مشنه ممکنه زنها کسته د خانوانده بلش فشارها وارد شونه، این به هر حال بلش فشار وارد مشنه. اما اگر چپچری دایلاگ واز باشه شوهر بگه ٹھیک صحیح میشنی ما کم خستگی خود راست کن، این البته شوهران باید پیدا کنه دیگه، خود دو طرفه زنا هم باید کنه شوهران باید کنه، تب جا که میتونه خوب بوندینگ پیدا کنه زن شوهر. شوهر بگه ٹھیک ما کم مندگی خلاص کنم، یک لحظه استراحت کنم، یک غسل کنم، یک کوب چای بخورم، کم دماغ ما که فریش شد میشنی بله این مسئله دیسکس منی کی بچه مو نمبر چر کم ده ڈنڈا گرفته ده جان بچه اوله نموش نگه نمبر تو چر کم ده میشنی دیسکس منی مادر بگه خب در نظر تو چر نمبر از کم ده و شوهر میذاره از بچه پرسان که یار تو یگو مشکل داره. اینی رنگا زندگی خوبصورت مشنه، این رنگ زندگی خوبصورت میشه. خب یک از دیگه کارهایی که باید خصوصا مرد باید بعضی از نکات مد نظر بگیره. چرا؟ چون او روز گفتم دیگه پروردگار عالم مرد را میگه الرجال قوامون علی النساء، مردها نسبت به زنا یک بالادستی سرپرستی داره. اجتماعی خانواده را مرد زیاد ذمہ داریش مشنه که باید کوشش کنه. چرا؟ چون منیجمنت خانواده ده گیر مرد است. زنم گفتم خب دمی قز روزامو درباره زنم مختلف نکات را گفت زنها باید رعایت کنه، اما مرتکو ذمہ داریش زیادتر است. چرا؟ چون منیجمنت خانواده گیری است کی است؟ منیجمنت خانواده گیری مرد است. مردها باید زیادتر بعضی نکات را رعایت کنه. یک از چیزهایی که زن نسبت به بسیار حساس است نسبت به بعضی جمله ها و گپ ها بسیار حساس است. زن متخبر دین دیگه زن از لحاظ روحانی لطیف است، نازک است، نه از لحاظ بدنی، از لحاظ روحی، از لحاظ روحی، از لحاظ نفسیاتی. خب زنها بعضی جمله ها که است باید کدازنا مردها استعمال نکنه بعضی جمله ها را، اما متاسفانه مومینگرنی مرد اصلا دغم از این نیست که زن از لحاظ روحی لطیف است، بعضی جمله ها ممکنه مرد ولی چیز اثر نکنه اما ولی زن اثر منه. اما تا کیو شاو گفتم یک بابا از برو مایا اگر بچه خور ما چونک نو محبت نده دختر خور بیده بچه خو نده بچهش نفسیاتی طور پر خراب نمشنه ضربه نمیلگه بچه هرچند بابا باید دور کنه. خب فرض که اگر مرد را نکد بچه خور نکد هم چندانی ضربه نمینگرن. اگر الٹی زیر کنه باید بچه خور در بغل خو بگیره بچه خو ما چو کنه دختر خور نکنه دختر ضربه میلگه شده نفسیاتی طور پر ضربه میلگه. چرا؟ چون دختر لطیفتر است، دختر نازکتر است از لحاظ روحانی و نفسیاتی، لہذا او ضربه میلگه شده.
پس زنها نسبت به بعضی چیزها کم زیاد حساس است. بعضی جمله ها را اونایی که شادی شده در زندگی حتی در مذاق هم بعضی جمله ها را دیسکس نکن که زنای خو که خانوما باید دیسکس نشنه. مثلا یک از مسائلی که رایج است بعض اوقات دیده مشنه متاسفانه که در مذاق این جمله ها گفته مشنه موضوع دویمنه ازدواج است. بعض شوهرها مذاق منه که زن خب نیتم نداره مذاق منه و ما میخوایم دویمنه ازدواج کنیم. امین مذاق شم ضربه میزنه زن را. این مذاق شم ضربه میزنه زن. زن یک از خصوصیات چی است که من زندگی میخواد سکیور فیل کنه. شما تو که زن پورا اوشاو گفتم دیگه پورا زندگی خوره، مادر خوره، پدر خوره، ریزگی خوره، یادهای ریزگی خوره، تمام چیزها را لکده، لاڑو پیار مادر را لکده، محبت مادر را، تمامی از این چیزها را لکده. خانه اسکی مایا خانه شوهر د آسره شوهر که ساره زندگی ما زیبات کیه شوهر ماست. خب پس زن میخواد که من این منیزی ازدواجی زندگی فول سکیور باشه، اینسیکیوریتیز نداشته باشه. اینسیکیوریتیز نداشته باشه. ایگو خدشه‌ای که زندگی زی ضربه بخوره از این حواله اگر زن ریلکس بود، از این حواله اگر زن مطمئن بود بسیار زیاد در زندگی کست دلگرم میشنه. اما اگر زن احساس کرد که ما سکیور نیستم من ازدواجی زندگی، اگر زن احساس کردی شوهر بعضی کارها رو که زن ان سکیور فیل کنه، زن نسبت در زندگی دل سرد میشنه. پس یک از کوالیتیز زن چی است؟ یک از کوالیتیش چی است که زن سکیوریتی میخواد منیزی، نه سکیوریتی فیزیکلی که گو کس بلش حمله نکنه، از هر حواله سکیوریتی میخواد. مرد باید زن را فیل کراو کنه که تو سکیور هستی، ما که تو هستم. خب گفتگوی دویمنه ازدواج چی کار منه؟ این سکیور منه زن را ضربه میزنه. بعضی آدما ما شکایت منه مگه زن مکلو شکاک است، شک منه بلیزمه. مشاورین و روانشناسا و سایکولوژیستا یک سواله هایی که پرسان منه مگه درباره دویمنه ازدواج که زن خو مذاق خو نمونی، مگه ان مامونم گای مذاق غلط مونی. مگه تو یک وجه شکاکیت از چی است؟ این گواهی است تو است که تو هم ده مذاق منی کدازو که ما دویمنه ازدواج هرچند تو قصد چی نداشته باشی. او ان سکیور فیل منه، او ان سکیور کی فیل کد حساس مشنه. حساس کی فیل کد یک ذره گردید چال چلن مرد بدلی شده. ممکنه من دل زوی گو کوٹ نباشه، ممکنه من ایگو عمل زویش کوٹ نباشه، اما زن چون این سکیور فیل منه حساس بشه. حساس که شو چیکار میشنه؟ یک مذاق است تو میگیره زندگی از خود تور کد زندگی از زن را تلخ منه. تو خو مذاق کردی ختم شد رفتک، ممکنه اوزوات دونی مذاق توجه نداشته باشه. کی ذمہ داره؟ یک مذاقی شوهر، یک مذاق شوهر. لہذا درباره ازی دویمنه ازدواج و دویمنه عرسی و بهرحال از این قصه ها باید زنها فول مطمئن باشه و سکیور باشه که یار از این قصه ها باید بین زن و شوهر در مذاق هم حتی بال نش. البته دویمنه عرسی که ما بگم که ذریعه از این مذاق مو انکار منه که دویمنه عرسی ضروری نیه یا اسلام و از اون قصه نیه دیگه. این موضوع بیس از مو فرق منه، این متوجه است دیگه. صبح روز میگو کس بوره کوچ کنه که آجا گفتم مذاق یزی گبام خوب نیه چی بیرسه خود چی دیگه. ما درباره خود چیز کار نمیزنم دارم. او که اسلام هم ده مکمل نظامی حیات را برای انسان ها درست کرده و تمام فلسفه و تمام شعبه های زندگی انسان مد نظر اشته یک قانون را وضع کرده و شاو در خدمت شما گفتم. لہذا ولی اصل موضوع بیس نیست. بیس برای چی است؟ برای مذاق کدو از این موضوع که زنها باید انسان چیکار کنه؟ شوهرها ایرنگا مذاق کنه، ایرنگا مذاق ضربه میزنه زندگی انسان. خب یک از دیگه موضوعاتی که شوهرها اصلا باید کدی زن خو مطرح نکنه درباره زندگی ماضی خواسته. این مروی بروی خودی دی بسیاری از آدما خو شوهر مگه یار علی زن مایا بیا انو بون خو چیکار کو پیش ازی کتاب رواز کو کتاب کی واشد وقت زن دید باز صفای از کتاب مایله چیکار منه کتاب را خلاصه اشی بیزار مشنه. انسان است ممکنه در ماضی غلطی شده باشه از انسان، ممکنه در ماضی خطا شده باشه، انسان مورد غفلت واقع شده. اصلا ماضی خور کدی خانم خو ذکر نکن و امیرنگا خانوما هم امیرنگا خانوما هم که شوهر خو اصلا درباره ماضی خو دیسکس لکن یار چی اصرار کنه. چون بعضی دیده اولی زندگی خیال من دیگه هر کار کی شد بین ازموزی جدایی نمفته، بین ازموزی دل سردی نه. اینا خیال های اولی ازدواج است. مگه یار بس اصلا است اعتماد از ما بلیزی اعتماد از بلیز ما است. بس بیا تمام کتاب آره و اصلا هیچ لازم نکده، هیچ لازم نکده.
ایج لازم نکرده که تو از ماضی خوبای یگو غلطی خوبای پیشزن خوبی ما بسیار راستگوی هستم. این راستگویی اون زده تاوانتیه. راست گفته واجبه لیکن هر راست را گفته واجب نیست. این قانون دیات خبرین. راست گفته واجبه اما هر راست را گفته واجب نیست. ما هر راست را بگم نماز ما قضا شده ما باید بگم تو من تا راستگویی بگم خدا میگه حرام است. حق نداره تو گناه خو پیش مردم باید نقل کنی. بعضی دی بعضی مخ روی مسیای نماز را خوالی نماز قضا کدی ای کی ما ذکر منی کاری حرامی دیگه انجام دی کدی توبه کو پیش پروردگار توبه کو پیشی پروردگار عالم کی به هر حال ای خطا اگر از گیر انسان شده ای تکرار نشنه پیش مردم باید ذکر نکنه حتی ای کبابی دم باشه مگر کی یک مسئله باشه انسان بخیر ده حل از برسه و یک دیگه استوریه و یک دیگه استوری است. اما ای کی خود انسان عمدن وای گناه های خور فاش کنه و راز های خور بگه ای جایز نیست. افشای گناه جایز نیست. لذا زن و شوهرها درباره زندگی خلاصه قبلی خو قبل از ازدواج دیسکس نکنه. بهرحال بوده یک چیزهای زندگی است توبال های است دیگه لازم نیه ای چیکار منه ای زن را اینسیکیور منه زن مگه یار خو فرض کو از ما پیش ای کدی گو دیگه نامهرم رابطه داشته شیطانم بسیار خطرناکه نفس امارم کی است وسوسه های نفسانیم کی است اینا تمام یک جای زن چیکار منه مگه یزی پیش هم کده یزو به بختایش توبه نه منه یزی بعد هم منه وقت د ذهن زن یک دفعه شیشت کی یزی پیش کده ممکنه یزی بعد می کار هار کنه دیگه زن چیکار بشنه زندگی برش حرام بشنه زندگی که برای زو حرام شد و زندگی استور هم میگره چیکار منه حرام منه تو چرا مگاوی خوش بخری المر خو خوای مر حرام کدی مام تو را نمیلم که دعوی خوش بخری من زندگی خوش زندگی کنه این رنگ است. لذا لازم نیه که انسان درباره ماضی خو بعضی گبهارا زن کا شوهر و شوهر کا زن اگر اصرارم کنه انسان باید نگه بهرحال بگه ماضی تیر شده دیگه اونار الک و ان شاء الله ما کوشش میکنیم که داینده یا خوب زن و شوهر بر یک دیگه خو ثابت شد دیگه از این حوالم زنها خصوصا زیاد اساس است و بنیادی بسیار از شکارا بنیادی بسیاری از ناچاخیار من زن و شوهر گفت ما روی بروی خودی ده بسیار از مثال هایشی روی بروی ما شده عمده بعضی جوان ها زندگی خور مسائل چی مطلق کرده که یار ما اینی کار را کرد اینی مسئله شد و اینی مسئله کی شد الخلاصه تو باید پرسان مکدی سر خلاص مکدی امزو خاطر موی قدر تاکید منی علماء قدر تاکید منی که یار یک دو دانه کتاب کم از کم درباره ازدواج بخوان منی کتابات تمامی چیزا لکاییه تمامی چیزها لکاییه حد و حدود چی گفت مال بسیاری از تایم گیر مکان بسیار از مسائل را نمیتونی تمام از مسائل ازدواج را منی از چند روز بگی تمام از مسائل ازدواج اسلام ما تر قانون یاد میده مگه تو بعضی یاد دی تازه که نکاحش مشنا ام عشق شنا د سر شنا زده ام جنونی محبت کدی خانواده د سر شنا زده صبح چش شاو پیشین خلاصه هیچ وقت جان خانم ریله نمیده 24 घंटा کچی بندار 24 घंटा اظهار محبت کدو خب اینا ایشم صحیح نیه اسلام گایم صحیح نیه تو 24 घंटा بعد از نکاح تو 24 घंटा د فون کچی گپ بزنی هر روز می تر گپ بزنی ای خراب من قصاره اینال پیش ما بیان مونی کی چطوری قصاره ما خراب من لازم زو خاطر جوان ها باید یک کتاب دو کتاب از این حواله بخونه ام حد و حدود خبر شونه چون از این پیش انسان یک زندگی ازدواجی تیر نکرده که اون تجربه کسب کرده باشه بس باید تجربیات استفاده کنه باید انسان از علم دیگه استفاده کنه از معارف اسلامی باید استفاده کنه تا بیتن زندگیش ضربه نخره. یک صلوات بر محمد و آل محمد. خب بعضی از دیگه جمله هایی که مردا اصلا باید استعمال نکنه بعض اوقات واقعا شینده میشه مگه شما زنها عقلش ندارین دی بعضی همگه شما زنها مگه عقلش ندارین بیوقوفین و بیعقل هستین خب این آدم د جذبات هم د احساساتی شده این جمله را مگه اما این جمله بلی دلی از آدم اثر منه بلی دلی از آدم اثر منه و او را نفسیاتی طور پر ضربه میزنه روحانی طور پر این آدم را چیکار منه ضربه میزنه ممکن هم یک جمله است که تو بار بار تکرار مونی اور د احساسی کمتری گرفتار کنه اور د ډیپریشن گرفتار کنه بعضی شوهرها مگر خانه کی ما زنا بد اخلاق است تو بیا علت های زور تو چرا زن بد اخلاق شد آیا از روز اول بد اخلاق بود مگر نه چند دیر شده میته شده چند دیر بعضی کارها ممکنه تو کده باشی که از وجه زوی زن
دازی بد اخلاقی گرفتار شده، دازی بد اخلاقی گرفتار شده. ممکنه تو باز جمله های نازیبا را که دازو بیان منی، باز جمله های نازیبا را ورموگی که اورا نفسیاتی طور پر ضربه میزنه. یا بعضی ها مثلا خصوصا عمر که تیر شده مورد از ازدواجی زندگی انسان کم زیاد کسته امو دروازه ادب و احترام فول واز مشنه دیگه زیاد انسان رعایت نمونه. آن مگه تم ایکی خوری است مثلا اینا ضربه میزنه واقعا زن را، این ضربه میزنه گفت و مهلک ضربه میزنه. یه زو ضربه است که بله دل می لگه و این زندگی را سرد شدوی زندگی را امو محبت زندگی را اینا ما زیب همونه این جمله ها نه تلوار است که سری محبت زندگی را ما چیکار منه هر کدام شک ضربه میزنه. چند نمیت ضربه مسلسل بیلگه چیکار مشنه سری خوشی من زندگی کٹ مشنه، سری کامیابی من زندگی کٹ مشنه و زوبات دیگه لذت زندگی از بین مورا، لذت زندگی از بین مورا. یک صلوات بر محمد و آل محمد. خب بعضی از دیگه جمله هایی که از یا والا زن را ضربه میزنه، زن خو کدیگو کس دیگه کمپیر کدو است که بعض وقت بعضی مردا امیتر مذاقن گفت مو باید بسیاری حد و حدود رعایت کنی. یک چیز اگر ارزش زیاد است او خیال کدویش هم موقع چی مشنه زیاد مشنه. مثلا یعنی چوبه یعنی اگر مو برو بیلی ممکنه صبح دزدی شونه ممکنه دزدی نشنه، اما اگر در برو 1 کیلو سونه بیلین 100% دزدیه امکان نداره دزدی نشنه. او چیزی که ارزش زیاد است او زیاد احتیاط میخواد، زیاد خیال میخواد. من نماز شما تو که صدها دانه شرط است که نماز صحیح باشه. تو خنده نمیتونی، تو گریه نمیتونی، تو سرخ چکر دادن نمیتونی، تو باید در حالت وضو باشی، تو باید بله تو غسل اگر واجب باشه غسل کده باشی. ده دانه چیکار مشنه شرایط است. چرا؟ چون این نماز انسان د معراج میرسونه. امزو خاطر محافظت هم زیاد میخواد. ازدواج هم میتره. این ازدواج که ما نصف دین انسان را حفظ منه. این ازدواج که ما 1 رکعت انسان را نماز قدر 70 رکعت برابر منه. 2 رکعت نماز انسان را از عبادت شب و روز افضل قرار میده. این حفظ کدویش سختی میخواد. این حفظ کدویش سختی میخواد. زحمت میخواد. باید تو زحمت بکشی. باید زبان د کنترل تو باشه. هر جمله باید از دان تو بر نشنه. بعض وقت بعضی مایا صورت زن خو کدیگو زن دیگه کمپیر منه او وای مگه فلانی است تو کده زیاد خوب شی. اول تو غلط کدی طرف فلانی توخ کدی تو چر توغ منی طرف نامحرم. از وقت فرض کو اگری غلطی رام کدی کاری غلط رام کدی یک کمپیریزن نکو کی خانه زندگی تر خراب منه. و امثال یزی مزاقا زیاد است. بیرالار کدام ده حد از خود خو شنیده و خبر داره که بعض وقت انسان کت خانوم خو بعض از مزاقا را منه. این مزاقا د شدت زندگی انسان ضربه میزنه. اگر مومن گر امروز طلاق ها ریشوش زیاد شده رایه، طلاق های احساساتی ریشوش زیاد شده رایه. قصوروار کی است؟ قصوروار خودونی از موها است چون شرایط رعایت نمونی. یا مثلا او وای تویش خوب دیگ پخته نمونی فلانی مثلا زیاد خوب دیگ پخته منه تویش دیگ پخته کدو یاد نداره یا توی تا بے سلیقه است تویش سلیقه نداره فلانی سلیقه زیاد داره. اینا چیکارونه؟ اینا ضربه ممکنه واقعا دیگ پخته کدو یاد نداشته باشه. خلاص بعضی صحیح دیگ پخته نمیدن. رای زوین یک تو بله زو تنز کنی و کمپیر کنی کدی گوی دیگه. من تربیت اولادم میست. من تربیت اولادم ماهر نفسیات و دین و ایمگه هیچ وقت اولاد کدی گوی دیگه کمپیر نکو. چون اولاد است تو یونیک است، اولاد از یونیک است. مو کمپیر نمیتونه ایر بای کد زو کمپیر کنی. ایر بای کد زو کمپیر کنی. دیگه این کمپیریزن از حواله چیکار منه شدید ضربه میزنه. شدید ضربه میزنه. و خصوصا گفتم زنم کی باشه چون حساسیت چیز زیادتر است. یا مثلا بعضی اوقات د جذبات میگه از گیر است تو بیزارم دو. حال تو ممکن واقعا همیشه بیزار نباشه از گیر زن. یا گفتم مسئله پیش آمده باشه که تو فرض کو احساس ناراحتی منی. دیگه این احساس ناراحتی رو که از این جمله اظهار نکو که تو بیزارم دو خسته شدم بالچ بور خانه بابی خو. اینا خوشیای زندگی را نابود منه. خوشیا و کامیابیای زندگی را چیکار منه؟ نابود منه. و امثال ازی جمله ها را باید انسان کوشش کنه که
زن را د مزاق و د قار د هیچ صورت ای الفاظ ها را استعمال نکنه، ای جمله ها را استعمال نکنه. واقعا اگر ایگو فیلم که ما ای رنگا استم امی خصوصیات را منی پیدا کنه میر که دزی شاو مو ڈسکس کردی تو خن منی زندگی تبدیلی ما ای نما و طرفم سنگ نی است و طرفم قلوخ نیه که احساس نداشته باشه. وقتی بینگر از طرف مرد درو تبدیلی است باور کن زن از اول زیاد ام ظرفیت چیز زیاد است. از لحاظ تبدیل شدو منی زن ظرفیت زیاده نسبت به مرد، چرا؟ چون نه روحی از نه لطیف است، روحی از نه لطیف تر است و نه زودتر میتونه تبدیل شونه و چینجز بای منیش. لہذا مو کوشش کنی جمله ها و الفاظ هایی که بور مشنه د قار د مزاق به هر حال د مختلف حالات و شرایط حساب کتاب شده باشه، حساب کتاب شده باشه و بی حساب از دان انسان الفاظ ها بور نشنه. خب یک از دیگه چیز هایی که باز باید مردها خیال چیر بیله او است که زن باید چیکار شونه؟ زن باید منی زندگی رول داشته باشه. گفت مو مردهای مو عادت نداره که مسائل زندگی را که زن دیسکس کنه، عادت نداره. مردها معمولا منی فیصله منی اکثر مردها منی فیصله مستقل است، اصلا نظر زن پرسان نمونه که تو در این مسئله چی نظر داری، تو در این مورد نظر است تو چیه، مشوره است تو چیه، دیلی است تو چی میخواه، اینا را اصلا مرتکو پرسان نمونه. اگر واقعا انسان خوشگوار زندگی میخواه زن باید فیل کنه که ما منی زندگی رول دارم. اگر زن فیل نکد ما یک رعایا هستم، هر فیصله منی صاحب خود چی منه، هر کار منه ای صاحب از دل خو منه، ما برای چی هستم نان پخته کدو، کالا استری کدو، خانه جارو کدو، پیلا ششتو، ما برای زنا هستم او دلگرمیش نسبت از زندگی ختم مشنه. اما اگر زن بینگر نکیار شوهر از ما منی زندگی از ما رول داره امیده، مسائل زندگی را نظری از ما برای شوهر من مهم است، نظر از ما پرسان منه، دیلی از ما و نظری از ما پیش شوهر ما به اهمیت نیست. وقتی زن ای را فیل کنه، زن از لحاظ عاطفه، زن از لحاظ احساسات، زن از لحاظ قربانی دا پیک است، مرتکو دا گرد زن نمیرسه. یک از خصوصیات زن را که مگه نفسیات مایه مگه زنها کی است دا محبت خو مخلص است، زنها دا عشق و محبت خو مخلص است، مخلص است. اگر شوهر صحیح ای خلوص را مینیج کنه، ای خلوص از ضربن از نه، زن هیچ وقت خیانت نمونه. امروز اگر مومین گرنی باوجود از اینکه زنهای شوهردار کد نامهرمان رابطه داره، شوهرهایش نه مشکل داره، شوهرهایش نه مشکل داره که خلوصی محبت ازیر چیکار کده؟ از بین برده، از بین برده. زنها مخلص است نسبت ده محبت خو، نسبت ده عشق خو، نسبت ده خانوادگی خو، مگر که احساس کنه که یار یہ خلوص از در پامال مشنه، خلوص از زیر لغت مشنه. اگر این نسبت خانواده ای احساس را کنه، این خلوص را ایگو جایگاه دیگه ممکنه برایش پیدا کنه. و خصوصا او زنهایی که به هر حال در امروزنه دنیا زندگی مونه که دیده از تربیتش خبری نیست، از آیت های قرآن من زندگیش نه خبری نیست که در صحیح انداز اونا تربیت شده باشه، نیست. خو اورال نیه هیچ چیز دیگه، من زن و مرد فرق نمونه. اورال مو ام سیت اپ تربیتی از مو دیدین بسیار زیاد کس ضعیف است، کمزور است. تربیت خب وقتی تربیت نشده باشه ی آدم بینگر نه خلوص یک جای پامال مشنه، برای خلوص خیلی جایگاهی دیگه پیدا، برای خلوص خیلی جایگاهی ممکنه از خانواده می کار شده باشه که چی من وقتی خانه مادر پدر بوده او وقت که است صحیح طرف از توجه داده نشده باشه، ای برای زو خلوص خیلی جای دیگه پیدا کنه و ممکنه در خانه شوهری کار شده باشه. شوهر وقتی طرف خلوص ازی توجه نداد، عشق ازی را ام خلوص مد نظر نیشت و پامال کرد، این مورد جای دیگه پیدا. امزو خاطر خیانت چیکار میشه؟ زیاد شده رایی است. روابط محرم و نامحرم زنهای شوهردار متاسفانه زیاد شده رایی است. باور کنید تباهی است، این تباهی است که مو شاید احساس نکنیم. لہذا کوشش کنیم وظایف خورا صحیح انجام بدیم. من مسائل خانه، من فیصله های خانه نظر زن باشه. ممکنه اصلا نظرش غلط باشه، خو انسان ها ممکنه بعض وقت غلطی کردن در نظریات، نمونه علما غلطی نمونه، بعض وقت نظریات چی غلط است. کلان اسکالرها، کلان انجینیرها غلطی ممکنه غلط باشه بعضی از نظر، اما تو اهمیت بدی، او احساس کنه که یار نظر از من مهم است هرچند غلط باشه. خب غلط بود چون مو
گفتگو یاد داریم میگی نه نظر است تو بنابر این چیزا مثلا ممکنه اینی جایش صحیح نیست، باید ما اینی کار رکنی. چی کار کنی؟ باید قناعت بدی، قناعت بدی، د زور ډنډه فیصله را لاگو نکنی. د ظاهر خو کنیکشن معلوم نمیده، د ظاهر خو مسئله معلوم نمیده، چون ما عادت داریم می کار رکنی. اما زیر ذربین اگر بیلی ذربین نفسیاتی و ذربین روحانی مینگرنی که این می کاری از مون نتیجه چی تیار مشنه؟ نتیجه خراب شدوی زندگی تیار مشنه، نتیجه خراب شدوی زندگی تیار مشنه. لذا منی زندگی باید چیکار کنه؟ شوهرها نظر زن را محترم خیال کنه، نظرش بخواه، مشوره کنه مسائل. وامی لنگا مادر پدر کد اولاد خو درسته فیصله مینجمنت دگیر پدر است، اما یک نظر اولاد را پرسان کنه، یک نظر اولاد را پرسان کنه. چیکار بشه؟ و انکریج مشنه که هر من از خانه رول دارم، آن مامی صلاحیت دارم که یک نظر بدم، زو خاطر بابیم از ما نظر پرسانونه. او چیکار مشنه؟ احساس قوت منش پیدا مشنه، اعتماد به نفس پیدا مشنه که آن ما میتونم یار، ما میگو نظر خوب داده میتونم، ما میگو نظر خوب داده میتونم. یک این می ریزه کار شیرنی زندگی را منی زن جوهر منی اولاد چیکار منه د آسمان ها رسنده میتن. اما اگر منی هر مسئله اولاد نگلیکت شونه، منی هر مسئله زن نظرش نگلیکت شونه، چیکار بشه؟ آهسته آهسته این زندگی طرفی دل سردی موره، آهسته آهسته انسان طرفی دل سردی موره زندگی. خب بعضی از دیگه کارهایی که شوهر باید انجام بده، حال د ذهن چم نه دیگه ما گبر گفتم که چرا این کارها باید خالی شوهر انجام بده، چرا زناره گو گپ نمگه. خو زناره دمنه جی چند روزی گذشته نسبت د زنام مو گفتی. شوهر چون صلاحیتی و ذمہ داری مینجمنت منی خانه زیادتر از زن است، از او خاطر شوهر باید بعض چیزها را زیادتر رعایت کنه. شوهر یک از کوالیتیزی که باید داشته باشه منی کامیاب ازدواجی زندگی، یک از کوالیتیزی شوهر خوب و زنی خوب چی است؟ که صلاحیت گوشکدور داشته باشه، صلاحیتی گوشکدوره. او آدمایی که خوب کمیونیکیت مونه، مثلا ماهر نفسیات، یک خوب ماهر نفسیات یک از کوالیتی شیه. خب ماهر نفسیات من دنیا رنکینگ داره از خود، د حساب فیس خود، د حساب مراجعه مردمی رنکینگ داره. او رنکینگ بنابر کدام کوالیتی است تیار میشه. یک از کوالیتیزی که برای ماهر نفسیات بسیار ضروری است که رنکینگ فیس از رو بالو بره، این است که ماهر نفسیات باید خوب گوشکدنی والا باشه، کم حوصله نباشه، باید خوب صلاحیت گوشکدور یاد داشته باشه. گوشکدور خود صلاحیت میخواد، گوشکدور خود صلاحیت میخواد که د دقت و د توجه گب یک آدم را گوش کنی، د دقت و توجه گب یک آدم را گوش. مردها و شوهرها مگر خوب زندگی میخواد باید صلاحیت ونی خو پیدا کنه، که متاسفانه بسیار از مردای صلاحیت نداره. گب نزن مگه زیاده یار، گب نزن که دماغای مر چیکار کده خورده، دماغای مر خورده. خب چیکار منه؟ این زن را درونچ اخده ها پیدا منه، چون زن این رنگ است که وقتی فشار بلیش وارد مشنه، وقتی مختلف پریشرها بلی از لحاظ نفسیاتی، از لحاظ ذهنی، از لحاظ خانوادگی، از مختلف حوالا بریزی فشار وارد مشنه، یک را داره که فشارها خارج چونه. او چیه؟ گفتو ور میرنگا گفته بر ای واحد رایش است. پریشر کوکر دی چور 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 پریشر وقتی زیاد مشنه و باید چی سیتی باید شور خورده بره، سیتی باید زده بره. زنم میرنگا است. او وقتی درون چی پرشونه از فشارها او باید بوگه. اگر شوهر این صلاحیت منیخ پیدا کرد خوب گوش کنه، یک گنٹه ور بگه خانم ما د خدمت وستم، هر مسئله است بوگی. باور کو اگر بسیار از مسائل تو حلم نکنی، امی که خوب گوش کنی، خوب د توجه و د دقت گوش کنی، خوب ریسپانسیو گوش کنی، بسیار از مسائل از فقط د گوش کدو حل مشنه. چرا؟ چون زنها معمولا به هر حال اتر کینه‌ای نیست، امی که تخلیه شد اذیت چی نمور. البته بعضی هست، بعضی بسیار کینه‌ای است، اما بسیاریا نیه، چون گفتم از لحاظ روحانی لطیف است. اونا را فقط مجال میلاو شونه که گبایش گوش شونه. 80% از مسائل چنا حل مشنه در دیلی بیسیس. ایر تجربه کن. اونایی که بیرال منی امتحانی عظیم مبتلا است که زنهایشنا کم تنشن میدشینا دا کم بد اخلاقی من تجربه کنه. از این بعد بگه یار یک گنٹه مثلا
تێمی خاو از خاو پێش تێمی چەشت و تۆخین کە چ تێمە حوسیلە و حال دەرێن ئازی بعد یەک گێنچە ما شیشتە چیکارم گەبای تر گۆشم یەک گێنچار دوی شیشتە دیسکشن منی باز مسائل خوب ده دقت گەبایش گۆش کرد تۆخین منێ خلقش بهتری مایە نەمایە منێ بەدەخلاقیش بهتری مایە نەمایە منێ تەنکەدۆش بهتری مایە نەمایە و بسیار از تێمها بعض از مسائل دەرە چون تەخلیە نەمشنە چون خالی نەمشنە از لحاظی پرێشەری نفسیاتی لهذا و ده کدام طریقەها ده مختلف طریقهای دیگه و میخوای و پرێشەر را خالی کنه لهذا اگر مرد خوب لیسنر باشه خوب گوشکردنی والا باشه بسیار از مسائل حل میشنه و شوهرها اگر خوب زندگی میخواه باید منی روز منی 24 گنٹه یک گنٹه نیم گنٹه ای تایم تیبل رکد زن خو بیلا انسان های کامیاب واقعا نمیترسته منی زندگی خو نسبت به خانواده تایم تیبل داره شما تو خین موزی تایم تیبل نداره مو گروز منی زندگی مو ایگو روز ایگو وقت تر وقت است که مختص خانواده باشه ما بگم یار هر کار پیش آمد ما کدنی نیستم ما تایم را فقط کد اجازو هذه قصه ها ایج نیه خصوصا مرتکو دیده تیم به تیم برش نکار پیش مای دفتر است فرض دکان است دوستا است سندوالی است چکر است مختلف قصه ها است تیم به تیم موبایل تایم تیبل داشته باشه برای خانواده منی یک هفته یک مخصوص وقت مخصوص خانواده باشه اونجا که غیر از قیامت دیگه انسان تمام چیزا رو ایگنور کنه قیامت ما خمو برادم را اما غیر از قیامت و غیر از مرگ دیگه چیزا را شهید بهشتی رحمت الله علیه چقدر یک شخصیت عظیم تیر شده این میگه من یک هفته یک روز چھٹی از خانوادهش بوده برای نام انقلابی ایران بسیار کلان رول داشته بوده میتینگای اضطراری میشده میتینگای بسیار امرجنسی والا میشده او روزی که روز خانواده زی بوده هر چی که اصرار میکرد من میتینگ بیا این میتینگا را اٹینڈ نمیکرد چرا میگفت ما اگر بایم این میتینگا را اٹینڈ کنم انقلاب شیطان د خانه از ما از انقلاب میره برای که انقلابی شیطان د خانه از بین بوره و شیطان نتنه زندگی خانوادگی از مرد خراب کنه باید چیکار ما اونجا هم باید تایم بدیم یک هفته پورا 6 روز ما برای مملکت و برای انقلاب و برای چیزهای اجتماعی ما تایم میدیم اما یک روز مخصوص خانواده است مخصوص خانواده تفریح خانواده شما شامل کن این انصافا هفته یک روز یا مثلا من 10 روز یک روز مشخص کن که این روز تفریح است یا دیم موری یا مثلا پایکو موری یا چای پیشین رفته گوجای مخری روز چوتی تو خین خلق و اخلاق خانواده و اولادها فرق مونه یا نمونه و زنی که بیچاره 24 گنٹه پورا روز پورا هفته پورا ماه د خانه بند باشه یک سوزه مو نداره که سبزه را تو خدا کم فرش شونی یک آوی نداره که خلاصه کم آوی روانه دیده انسان چیکار شونه کم منی اخلاق ش تبدیلی بای منی نفسیات کم فرش شونه ازو چیز هایج نیست تمام روز د خانه بد خو لازمه که پریشر بلش زیاد مشنه و د صورت بد اخلاقی و بدتمیزی و د زی چیزا و خود خالی مونه پس باید چیکار کنی یک روز مخصوص خانواده بیلی منی روز هم نیم گنٹه یک گنٹه مخصوص خانواده که شوهر باید چی باشه سراپا گوش باشه پیغمبر خدا یک صفات چی دیگه خبر دارید چی بوده پیغمبر خدا وقتی پیش یگو میمات مسئله خود دیسکاس میکرد پیغمبر خدا چون لانا میکرد اگر یه آدم 4 گنٹه کا میزد پیغمبر خدا 6 تا گوش میکرد مگر اینکه یگو کار واجب بود سر جای این قدر پیغمبر خدا سراپا گوش بود که نه توهین کدور شروع کرد پیغمبر خدا رو میگفت چیه گفتی گوش است خالی گوش مونی خالی گوش مون خب اینی کوالیتی پیغمبر بود که مردم جذب کرد پیغمبر مردم خدا رو گوش نمیکرد بور میگفت ما تیم ندارم بور ما وقت ندارم مردم جمع نمیشد قرآن خود چی میگه پیغمبر خدا میگه این نرمی و نرم خویی و اخلاقی خوبی است تو است که مردم را جذب کرد اگر تو بد اخلاقی میکردی ڈنڈاماری میکردی میگفت یک لمحه که سعی مردم پیش از تو ټیکاو نمیشد این اخلاق خوب است تو گوش مونی مردم را مسائل چی مفهمی خب این گوش کدو چیکار کنه این گوش کدو مسائل را حل منه شوهرها این کوالیتی پیدا کنه اگر زیاده وسیلهش ندین 15 منٹ شروع کن 15 منٹ موبایل را بند کن یک مصیبت امروز موبایل هم شروع شده دیر دیستربنس بین خانواده موبایل است بین اولاد و مادر پدر موبایل است موبایل بند کن سایلنت کن یک گوشه بیلین خانم را بگی اینال ما نیم گنٹه وری است تو هر چی کی دره هر چی کی موگی ما گوش منم مر بگی ما د خدمت است باور کن خود تو خن زندگی شیرین مشنه یا نمشنه شیرینی زندگی از آسمان نمایه شیرینی زندگی انسان
خود چه فراهم. چرا امام علی علیه السلام موقع شهادت حضرت زهرا سلام الله علیها چی گفته؟ زهرا جان بعد از تو علی مسائل خدسکی بگه. اینقدر زهرای اطهر نزدیک بود که امام علی علیه السلام میشه درد دلهای امام علی علیه السلام را گوش میکرد. درد دلهای امام علی علیه السلام را گوش میکرد. اینی نکته ها و این کارها زندگی انسان را شیرین مونه و لذت بخش مونه. دیگه کوشش کنی انشاءالله که نکته ها را رعایت کنی. یک مختصر ذکر توسل و زحمت های شما را تمام منم. یک صلوات بر محمد و آل محمد. شما میخوایم کم مختصر توسل کردی. حضرت عباس علیه السلام کنی. ای حضرت عباس کی وفای هزی حضرت عباس قربانی و ایثار و ادب هزی حضرت عباس علیه السلام دلها را عاشق حضرت عباس علیه السلام تیار کرده. خصوصا جوانها، خصوصا مشکل دارها نام ازی بزرگوارم باب الحوائج است. دروازه حاجت ها میشه هر چی مشکل داره، هر چی گرفتاری داره، ناجوری است، ناجوریای روحانی از موست میشه دو دسته تقدیم کنی در خدمت حضرت عباس علیه السلام. چون دست توسل میخوایی در پیش ازی بزرگوار دراز کنی. حضرت عباس علیه السلام در پورا روز عاشورا سراپا تسلیم امام حسین علیه السلام است. شانه و شانه تا آخر رکد امام حسین علیه السلام سات است. اما وقتی از آخر مایا دست بسته در خدمت امام حسین علیه السلام اجازت میدان را میخوایا. مولا جان عباس را اجازت میدی که عباس بور خود خور فدا کنه. عباس بای خود خور فدا کنه. امام حسین علیه السلام مگه عباس اگر میخوای بوری برو برای اولادها آو بیرو. صداهای الاتش الاتش اولادها را میشنوی. حضرت عباس توجه مونه که اف اولادهای ریزه و طفلهای ریزه آواز میده الاتش الاتش. حضرت عباس مایا منی از خیمه که مشکهایش تبود. خیمه به هر حال منیش مشکهایش تبود سایه بود. مشکها کم نمیداشت. بعضی از اولادها را حضرت عباس میگرنه که مشک خالی را در سینه خود چسبنده تا یا قدر ٹھنڈا کی سینه تیار شونه بریزو تا یا قدر از خاطر نمی ازی مشک سینه ش آرام بگیره. بعضی از اولادها مشک را چیکار کرده در روی خود زده در روی خود چسبنده که از خاطر نمی ازی مشک یا قطر روی شی ٹھنڈک محسوس کنه. بعضی از اولادها در زو جای میدان کربلا کی آو چقید از منی ازی مشکها. بعضی اولادها روی خورد از جای خاک اشته منی خیمه تا یا قطر احساس آرامش کنه تا یا قطر احساس خنوکی کنه. حضرت عباس علیه السلام وقتی منظر را مینگرنه بسیار ناراحت مشنه. مشک را بال منه نیزه را بال منه مایا میخوای بله گوڑا سوار شونه که دمی را کی را مینگرنه دمی را سکینه سلام الله علیها را مینگرنه. سکینه وقت مینگرنه امویش عباس نیزه را بال کده. امویش عباس مشک را گرفته فورا دا بغل خو میگره. اموی خو عباس را پرسان منه امو جان کجا موری؟ امویش عباس مگه دخترم سکینه مورم بریز تو ها میرو. وقتی که سکینه سلام الله علیها میشنوه که حضرت عباس رایه که آو بیره اولادای ریزه را جمع مونه طفلهای ریزه را جمع مونه. الله اکبر چقدر خوش شده باشه. شما تصور کن 3 روز بی سکینه سلام الله علیها تشنه است. 3 روز وقت یک دختر تشنه باشه یک دختر ریزه که تازه بالغ مشنه که 8 ساله 9 ساله است وقتی اول نه دفعه گرمی روزه میگیره تا آخر افطار را شما مینگرنه که دیگر امیر انگا به حال منده دیگه شور خورده نمیتونه. وقتی روی بریش آو مایا منی چیمایش یک چمک مینگرنه مادر پدرها. شما تصور کن حالت سکینه چی باشه در او وقتی که حضرت عباس مگه دخترم سکینه اموی تو رایه بری تو آو میره چیمای سکینه روشن مشنه اولادای ریزه را جمع را باین که اموی میخوای آو میره. حضرت عباس سواری گوڑا مشنه نیزه خو گرفته مشرد شانه خو امده اندخته مای د کجا میرسه مای د بل نهر القمه میرسه گوڑه خورا
میده منی مشک آو پر منه تاریخ نقل کده مگه حضرت عباس مایا دستای خور آو پر منه تا دان خرمای رک میخایا آو را بخره اما راوی مگه دیدم که دستای حضرت عباس پیش دان حضرت عباس روک شد حضرت عباس آو را دان خو نظر خبر دارین چرا از این وجه که تاریخ نقل کده فذکر آتش الحسین حضرت عباس تشنگی حسین را یاد کرد که لبهای حسین از عباس کده زیاد خوش کرد لبهای حسین از حضرت عباس کده زیاد خوش کرد امزو خاطر آو نخورده آو را بله آونده بله گوڑه سوار شد مشک ده شانی خونده اما نخلستان است ایلا اینها ده بین نخلستان پس پشت درختا پوٹ شده و کوشش منه یک جای برابر کنه که عباس را بلیش از پس پشت وار کنه از یک جای از بیش یک درخت حضرت عباس تیر مشنه که یک لین بله دستای راس حضرت عباس وار منه و دست راس قلم مشنه اما حضرت عباس مشک را که دستای جبغ میگره فورا بله دست چپ وار مشنه و حضرت عباس فورا مشک ده دان خو میگره تاریخ مگه وقتی دست راس حضرت عباس قط شده دست چپ قط شده بله چهره عباس ایگو پشیمانی نبوده ایگو غمگینی نبود اما یک منظر مایا فوقف العباس متحیره مگه عباس پریشان روح مشنه گوڑشی او چی وقت است او وقتی است که یک نیزه مایا دمنه مشک میلگه و حضرت عباس میگرنا دیگه آواز منه مشک رهی تاریخ مگه فوقف العباس متحیره حضرت عباس پریشان روح مشنه آلی چی کار کنو ما خود سکینه رو وعده کده بودو گوڑه رو روش واپس کیل منه امی کی گوڑه رو کیل منه یک قطره پیش موره یک تلوار مایا بله سر حضرت عباس یک نیزه مایا بله سینه حضرت عباس و حضرت عباس از بله گوڑه تام اپرا راوی میگه وقتی امام حسین رئی شد که بیرسد حضرت عباس قبل از اینکه باید بدن حضرت عباس بیرسد حضرت امام حسین در میدان کربلا تام شد ایگو چیز رو بال کده ما چومونه راوی میگه ما خیال کدم میگه صفحه قرآن است اما دقت کدم چی دیدم بازوی چپی عباس است باز مایا روک مشنه بازوی راس رو بال کده زیارت منه بازوی راس رو بال کده ما چومونه اما در آخر امر مایا زیر سر حضرت عباس میرسه چی میگرنه چی ما پر از خون است هر دو بازو قلم است من یک چی ما تیر لگیده الله اکبر چی تیر شده باشه برای ایمانی حضرت عباس امام حسین علیه السلام مولا جان یک زحمت دادنی است بازو ندارم که خونی چمای خود مصاف کنم اما میخوایم قبل از اینکه برم میخوایم شما را زیارت کنه برم شما که دستای خوی خونی چم را صاف کن امام حسین که دستای خو صاف من خونی چما خونی چیمی حضرت عباس را صاف منه اما یک وقتی ما که امام حسین میگه انا لله و انا الیه راجعون الان الکسر ظهری ای عباس که رفتنی است تو کمر حسین میده کمر حسین میده شده اینجا امام حسین علیه السلام خبر داره هر شهید کربلا را امام حسین علیه السلام بدن مطهر شی بال کده پیش خیمه ها میره اما بدن عباس را پیش خیمه نمیره بعضی هم شاید از این وجه باشه که حضرت عباس گفته باشه مولا جان بدن عباس را پیش خیمه نبر عباس نمیخواد پیش سکینه شرمنده باشه مولا جان شرمنده او باشه که زحمت نکده باشه شما خو وجود خور فدا کنین اینجا بی سکینه سلام الله علیها منتظره که اموی ما عباس مایا منگر نزدور علم نزدیک مشنه علم وقتی نزدیک مایا چی منگر سکینه سلام الله علیها علم خو امان ما امویش عباس نما فورا مایا بابی خور بغل منا بابا جان بور اموی مرکوی که بگی سکینه او نمیخوایا سکینه نمیخوایا سایه امویش ألا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أيام منقلبي ينقلبون خدای به حق محمد و آل محمد اسلام و مسلمین و تشیع سر بلند بفرما کفر و کفار و منافقین و تکفیریت را نیست و نابود بفرما با آمادگی از مد ظهور امام الزمان علیه السلام تعجیل بفرما اتفاق و اتحاد را من مؤمنین روز افزون بگردان مؤمنین مومنات ذوی حقوق از ملتمسین دعا جمع حاضر بانیان مجلس خدمتگزارای دین خدمتگزارای عزاداری ابا عبدالله الحسین علیه السلام هرچی مشکلات و گرفتاریات در برطرف بفرما هرچی حاجات در برآورده خیر بفرما هرچی مریضی در شفای عاجل و کامل عطا بفرما ای قلیل عبادت ها و
والصلاة رستمان از ما بحسن وجه قبول بفرما. ثواب از مجالس مرحومین از ما برسان. مرحومین از مرکز اهل بیت محشور بفرما. الى ارواح المؤمنین والمؤمنات و الى ارواح الشهداء والعلماء و ذوی حقوق. رحم الله من قرأ الفاتحة مع الصلوات.